سلام، شنبه 28 آذر 88 19 دسامبر 2009 میلادی. در مورد 6 موضوع امروز صحبت میکنیم. موضوع اول اینکه تظاهراتی که روز گذشته ترتیب داده بودند کودتاچی‌ها به بهانه داستان عکس آقای خمینی، بلکه بتوانند نیروی پشت سرشون رو یک آرایشی بدن، یک سر و سامانی بدن و بتوانند به خودشون روحیه بدن و همینطور هم بتونن بلکه جوی ایجاد کنن که بعد از اون چهره‌های شاخص جنبش رو دستگیر بکنن و اگر بتونن در صف نیروهای جنبش و سبزها اختلاف ایجاد کنن، به نظر میرسه که با شکست افتضاح‌آمیزی مواجه شد. بعضی خبرگزاری ها مثل بی بی سی صحبت از بین 7 تا 10 هزار نفر در تهران جلوی دانشگاه کرده بودند، اما خیلی بچه‌ها که رفتن حضور داشتن اندازه گرفتن طول جمعیت رو، گفتن حداکثر در یک فاصله 300 متری جمع شده بودند و برآوردها بین خوشبینانه ترین حالت بین 4 تا 5 هزار نفر در تهران بود. به قول یکی از بچه‌ها نوشته بود که به ادعای خود حکومت لااقل 200 هزار نفر عضو سپاه و بسیج در تهران وجود داره، اگرچه معتقدن 12 میلیون عضو بسیج هست، ولی در پایین ترین عدد 100 هزار نفر، 130 هزار نفر نیروهای سپاه در سطح کل کشور و بسیجی ها لااقل در تهران 200 هزار عضو باید این دو سازمان داشته باشند که اگر با خانواده هاشون فقط می اومدن و شرکت میکردن، ما جمعیتی حدود 1 میلیون میتونستیم داشته باشیم. و این کاملا نشون میده که اعضای سپاه و بسیج هم اگر مونده باشن از داوطلبا کسی توشون، هیچ اعتقادی دیگه به این آدمهای جنایتکار، راندخور و دزد ندارن و خودشون رو کنار کشیدن. به خصوص این که اینها سعی کردن در حرکت روز گذشتهشون بیان از عکس آقای خمینی هم کمک بگیرن، برای اینکه مدت هاست مسئله آقای خامنه‌ای هیچ جذابیتی برای هیچ کدومشون نداره و کارهایی که ایشون کرده، جنایتهایی که کرده، او رو غیر قابل دفاع کرده. بنابراین حتی سعی کردند که از آقای خمینی هم کمک بگیرند، اما بیشترین چیزی که به بار آوردند این است که حتی آقای خمینی هم دیگه جذابیتی برای طرفدارانشون نداره. یا به زبون ساده تر این است که هر کس که اندکی عرق ملی، اندکی عرق دفاع از این ملت، دفاع از حق و آزادی و عدالت داشته باشه، دیگه پشت این آقایون نمیسته و با هیچ بهانه حاضر نیست که پا در خیابون بگذاره. از بعضی شهرها مثل اصفهان، تبریز، شیراز گزارش هایی که داشتیم این بود که حتی جمعیت عادی که نماز جمعه چند هزار نفر هر هفته می رفتن هم این هفته نرفتن و به بیش از نصف در بعضی از این شهرها کاهش پیدا کرد. یک دوستی از نیشابور نوشته بود که به کسایی که اومده بودن غیر از وعده غذا، لامپ کم مصرف هم اون ستاد بحران اونجا داده بوده بلکه تشویق بشن. تلویزیون جمهوری اسلامی خودش جرأت نکرد که این اکسیونی که ترتیب داده بودند زنده پخش بکنه و فقط عکسایی رو نشون داد تا بعد با ادیت کردن و مونتاژ کردن بلکه بتونن یک فیلمای آبرومندی درست بکنن. کیهان هم حسب معمول عکسای فتوشاپ شده درست کرده و پخش کرده. به هر صورت به نظر من اون خبری که به دست من رسید که امروز جلسه‌ای در بیت رهبری بوده که روز گذشته روز جمعه به شدت توش دعوا بوده و اختلاف بوده و خود آقای خامنه‌ای هم بسیار عصبانی بوده، بسیار بجا بوده این جلسه. حق داره آقای خامنه‌ای عصبانی باشه که اونهایی که براش یک چنین طراحی‌هایی رو میکنن، نوابغی که برای ترمیم چهرش چنین کارهایی رو میکنن، اینطور اسباب آبروریزیش میشن. برای اینکه شاید عاقلانه ترین کار برای کودتاچی ها این باشه که خودشون رو در معرض آزمون اقبال مردم قرار ندن، برای اینکه حاصلش این میشه که در حد چند ده هزار نفر در تمام کشور بیشتر براشون باقی نمیمونه. نکته دومی که میخواستم بگم این است که از شب گذشته
الله اکبر گفتن در بعضی مناطق تهران آغاز شده، آروم آروم مردم خودشون رو آماده میکنن. در حوالی ونک و بعضی جاهای دیگه گزارش هایی که من داشتم، من هنوز دقیق نمیدونم در مجموع نقاط چگونه بوده، اما من خواهشم به خصوص از بچه های دانشگاه ها این است که بچه های دانشگاه آزاد که همت کردند و 16 آذر رو اونطور به تمام شهرهای کشور بردن، در این دهه محرم هم کمک بکنن با اکسیون الله اکبر گفتن سر پشت بوم ها در همه شهرهای کشور آروم آروم همه را آماده بکنن برای تظاهرات بزرگ تاسوع عاشورا که به خصوص با شکست افتضاح‌آمیز کودتاچی ها حرکت ما در تاسوع و عاشورا میتونه بسیار بسیار خوب قدرت جنبش رو نشون بده. و به نظر من رهبران جنبش بسیار سیاستمدارانه برخورد کردند که تقاضای تظاهرات جداگانه کردند و میدونستنم بهشون اجازه نمیدن، دست بالا رو گرفتن، ولی بعد هم اعلام شد که هیچ کس در تظاهرات دیروز نره و حدسشون هم درست بود و در واقع اینطوری راه رو برای قدرت نمایی جنبش در تاسوع عاشورا باز کردن. البته درسته که در پاره شهرها ستادهای بحران که درست کردن ابلاغ کردن به هیئت‌ها که 9 شب به بعد حق نداریم بیایید تو خیابون، حرفای سیاسی راجع به عاشورا حتی‌المقدور نزنیم و امثال هم، ولی به نظر من حرکتی که ما بکنیم، اطلاع رسانی، پوسترها به سبک تظاهرات بزرگی که در مراحل قبلی داشتیم، بسیج عمومی که بکنیم، به نظر من در تاسوع عاشورا ما رو به دو هدفی که دیروز صحبت کردیم نزدیک خواهد کرد. یکی کلاپس و فرو افتادن اقتصادی رژیم آماده برای حرکت‌های اعتصابی و فلج‌سازی‌های بزرگتر بعد از تاسوع عاشورا، و دوم هم ریزش نیروهای مسلح که امروز در واقع میتونیم تحلیل کنیم که با حرکتی که دیروز اتفاق افتاد به زرس قاطع اختلاف در سطوح مختلف سپاه جدی ارتش رو هم که داریم، بنابراین حرکت میلیونی ما در تاسوعا و عاشورا میتواند که کاملا جنبش رو وارد یک فاز جدید بکنه. نکته سومی که میخواستم بگم به طنز شاید بیشتر شبیه باشه، ولی اتفاق افتاده. آقای احمدی نژاد در مصاحبه مطبوعاتی که در دانمارک داشته صحبت کرده که ما مدارکی رو آماده کردیم، خسارت‌های جنگ بین‌المللی دوم رو از متفقین آمریکا، روسیه و انگلیس مطالبه بکنیم. یکی نیست به ایشون بگه که اول خسارت‌های ما رو از عراق بگیرید که حی و حاضر آب رودخونه هیرمند رو به افغانا بگید، رو به ما نبندن و دریای خزر رو بگیرین. گرفتن خسارت جنگ دوم و جنگ اول رو عرض شود که حمله اسکندر مقدونی به ایران پیشکشید. نکته چهارم این که آقای وحیدی وزیر دفاع جمهوری اسلامی به سفری که به لبنان داشت و مصاحبه‌ای که بعدش با خبرگزاری ایرنا کرده، یک نکته جالبی داره و او میگوید که دوستان ما در منطقه از این ماجرای جنبش سبز بسیار صدمه دیدن. روابط ما با این دوستان، مشخصاً مراد ایشون حزب الله لبنانه که در اونجا به شدت گویا گله کردن از ایران که کسایی رو که در ایران برای دوره دیدن داشتن برای سرکوب مردم بردن در خیابون و فیلم‌ها و عکساش در لبنان پخش شده و چهره حزب الله لبنان رو به شدت در لبنان خدشه‌دار کرده. همینطور سایر کسایی که ایران بهشون پول داده در این سالیان و برای جمهوری اسلامی سینه می‌زدند، الان در منطقه دچار مشکل شدن. در حدی که هم آقای سعید جلیلی هم آقای وحیدی وقتی از همین حزب الله خواستند که حرکتی بکنن، عملیاتی بکنن که بار تبلیغاتی رو ببرن به اونجا، با مشکل مواجه شدن و هیچ کدوم زیر بار نرفتن. نکته پنجمی که میخواستم بگم، در همین تظاهرات دیروز پاره از این آقایونی که اومده بودن شعار هم غزه هم لبنان جانم فدای اسلام رو داده بودن که به نظر من کسانی که این شعارها رو میدن عمق ضد ایرانی بودن خودشون رو نشون میدن و انصافا شاید بهتر از این نمیتونن نشون بدن که چه دشمنی با منافع ملی و ایرانی بودن ما دارن.
نکته آخری که میخواستم بگم مصاحبه آقای کروبی با بی بی سی ورلد، با فرستنده جهانی بی بی سی، که شاید اصلی ترین نکاتی که ایشون تاکید کرده سقوط حتمی دولت کودتایی، تاکیدش بر تجاوزها و ادعاهایی که قبلا کرده و اعلام آمادگی برای زندان رفتن و مقاومت و تاکیدش بر بستن روزنامه‌ها و فشارهایی که کودتاچی‌ها آوردن. تا فردا شاد، پیروز، موفق و سرافراز باشید. به امید پیروزی ایران و ایرانی.